یه خورده از سایز خیار معمولی در اومد. جغل بغوله. من ازت خود پذیرایی میکنم ولی کارم ازت میکشم. چی هم بفهم. I already have too much food. واسه اون بدار کنده. چایی میخوریم آقای دیدارش تو بزورت مینازی به طبیبنده. دوستان سلام، اومدم یه روستای بسیار زیبا توی استان گیلان به اسم بارکوسرا با این حیوانای باحال. میخوام اینجا رو بهتون نشون بدم که مردم اینجا چقدر نچرال زندگی میکنن. فصل خیلی خوبی هم هست، فصل درو کردن برنج. بریم همه رو با هم با جزئیات ببینیم. اینو عصبانیش کردم. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. اومدیم سر مزرعه که گفتم. اینجا مزرعه برنجه و حالا کنار برنج یه سری درخت خیار و کدو و آقا حمید زحمت کشیده واسه اون بلال کنده. اینجا هم یه خیار چند روز واسه من نگرش داشتن. قبلا کوچیک‌تر بود و سبز، الان یه خورده بزرگ شده. زحمت بکشی. اینم اون خیاری که گفتم. یه خورده از سایز خیار معمولی در اومده. I already have too much food. Yes, I know can eat fresh. It's sweet already, but not very soft. And this. خب این خیار رو ببینید، انقدر بزرگ شده و زرد. خیار که زیاد میمونه اینجوری بزرگ میشه، شبیه کدو شده دیگه. یه دونه دیگه هم هست اینجا. اینم بکنم ولی میخوام بکنیم بریم خونه بخوریمش. خیار که به این شکل زرد میشه مزهش ترش مزه میشه. حالا اگه بچه‌هایی که خیار محلی خورده باشید میدونید اینا زمانی که سبزه خیلی خوب فرش و مثل خیار معمولی، ولی خب این رنگی میشه زیاد میمونه بزرگ میشه و زرد رنگ، اون موقع مزهش ترش میشه. الان دیگه کار مردم، کار روستایی‌ها، کشاورزا خیلی آسان‌تر شده. معمولا دستگاهی هستش که برنجا رو قشنگ میبره، دیگه نیازی به دردسر نداره. ولی اینا همیشه یه قسمتایی رو خودشون با دست میبرن که سال بعد از این برنج بتونن استفاده کنن که برنج جدید به عمل بیارن. به خاطر همین زمانی که با دستگاه میبری این دیگه اون چیزش رو از دست میده. حالا اینجوری که خودشون میگن. این برنجا بریده شده است، میذارن تو اینجا میگن تریلی. تو این تریلی ها میبرن سمت انبارشون. ما هم باید کمک کنیم، به هر حال میری کشاورزی باید کمک کنی. کشاورزا تعارف ندارن، ازت خود پذیرایی میکنن ولی کارم ازت میکشن.
سلام، خسته نباشی. اینا هم این برنجیه که فعلا به این شکل با پوسته. بعد اینا رو میفرستن کارخونه، یعنی از این ساواش جدا میشه میره کارخونه، پوستش کنده میشه که به صورت سفید رنگیه. یعنی حتی الان هم اگه با دست بتونی پوستشو بکنی توش سفیده. حالا تو مراحل بعد میرم یه کارخونه و بهتون نشون میدم که چطوری اینا رو سفید میکنن. خب میخوام از آقا عادی خواهش کنم که یکی دو تا رو امتحانی بهم یاد بده که چطوری میبرن، چون این کار تو این گرما واقعا سخته. آقا عادی زحمت میکشی به ما یاد بدی چطوریه؟ این برنجو دوتا یه دونه سه تا بوته میگیریم، اینو میبریم. بار دومی رو زبدری میگیریم. درسته؟ زبدری میگیریم مثل جارو. درست. چند تا باید ببریم کلا یه دسته اینجوری بس بشه؟ اندازه دست داره. یعنی یه مشت باید آره، کامل بس یه بشه. بعضی مثلا 7 تا بوته، یه بعضی 8 تا بوته. بستگی به اون حالا اندازه. مال من 10 تا 12 تا. درست. بستگی به اندازه دست داره. اینا رو کم کم میبریم. همه رو هر کدوم میگیریم، زبدری میبریم درست. مثل جارو که واسه خوش کردن دیگه راحت باشه. آها. وقتی بریدیم دو تا دونه رو برمیداریم، از خودشو برمی‌داری آره. دورش؟ دورش میبیچیم، میبندیم توش. میذارید اینجا. آره، میذاریم اینجا دیگه. باید چقدر بمونه که حالا هوا که اینجور گرمه، امروز ببری فردا صبح میشه جمع کرد. یه روز مثلا میمونه تا- خشک تا میشه 24 ساعت. بعد جمعش میکنیم میبریم آره، انبار. تا درسته؟ 24 ساعت آها. این باعث بمونه که درست. خوب خشک بشه. درست. خب که اینا اگه خشک رو نشد بعد موقع میخوای سفید کنی نیم دانه زیاد میده. آها. به خاطر همین میذاریم که خشک بشه. درست. پس اینا بچه‌ها پس به این صورتی که اندازه یه مشت دستشون میبرن و اگه این زیادی خوش بشه، درسته آقا وحید؟ خوشاش میریزه. گوشه‌هاش میریزه یا مثلا برنجش خورد میشه. به خاطر هم میگه 24 ساعت هوا که گرمه میمونه، بعد جمع میکنن که همونطور دیدید میفرستن واسه کارخونه. واقعا خیلی کار سختیه کشاورزی. این آقا وحید هم که تو ویدیوهای قبلیم دیدید، اگه ویدیو رو ببینید دیدید، ایشون داداش همین آقا عادیه. اینجا ببینید دست به کمر رو با ساک وایساده ادای رئیسا رو در میاره. این که شوخی نیست، تقریبا اینم بعد این بیا کارو ازت بکنه. فیلم بگیرم. من تقریب میکنی. حاج قاسم سلام. علیک السلام. خسته نباشی. حاج قاسم پدر پدر دوست ما آقا وحیده، به ما محبت کردن، ما رو دعوت کردن اینجا و شعرهای قشنگی میکنه. میخوام خواهش کنم یه شعر واسمون بخونه، چون کشاورزا هنگام کار حالا با خودشون حال میکنن، شعر میخونن که وقتشون بهتر بگذره. دل من دنیا رو شناختی، دل من دل من دنیا رو شناختی، دل من مرد و نامرد رو شناختی، دل من تو به مالت می نازی به شبی بنده، تو به زورت می نازی به تبی بنده. مرسی حاج قاسم. هنگام کار به هر حال اینا شعر میخونن که واقعا این کار سختیه که واسه شون راحت تر باشه و تایمشون بگذره، چون 6 صبح 5 و نیم صبح پا میشن میان سر مزرعه شروع میکنن به کار. تو اوج گرما واقعا خیلی گرمه و شمال خیلی شرجیه و آدم واقعا اذیت میشه. یکی از چیزهایی که سر مزرعه کشاورزا رو خیلی خنک میکنه هندونه است. حاج آقا زحمت کشید به ما هندونه داد. جاتون خالی. شیرین هم است. بفرمایید.
اینجا این دستگاهی که گفتم خیلی کار راحت میکنه رو ازشون خواستن که بیاد این یه تیکه رو با دستگاه ببره. واقعا این دستگاه خیلی کاریه و سریع کار کشاورزا رو انجام میده. یعنی مثلا پرسیدم یه زمین خیلی بزرگ مثلا 2000 متر رو بخواین با دست ببرید چند روز طول میکشه و روزی کلی پول کارگر میشه، ولی این تو 1-2 ساعت میبره و بعد دیگه فقط اون اینا میگن جو، یعنی اون برنج با پوست خالی و تحویل شما میده. از لحاظ اقتصادی این دستگاه خیلی بهتره نسبت به کسی که با دست ببره. ببینید چقدر راحت میبره. سرعت بیشتر، هزینه کمتر و کیفیت بهتر. دستگاه مکانی دستی الان کار کشاورزا رو خیلی راحت کرده. یه چیز جالب بهتون بگم راجع به دستمزد این ماشینایی که میان برنج قطع میکنن، از هر 20 تا کیسه یک کیسه همین برنج رو با پوست، یعنی میگن جو، به عنوان دستمزد میگیرن. حالا اینا با هم دوستن. اینجا هم تقریبا چون خیلی کم بود 6-7 تا کیسه شد که نصف واسش میذارن اینجا که بعدا میاد میبره. یکی از چیزهای خوب این روستا اینه که هنوز مردم اینجا اصالت و اون قدیمی بودن و سنتی بودنشون رو حفظ کردن. غروبا معمولا از ساعت 5-6 به بعد همه میان تو این روستا، چند تا قهوه خونه است، میان اینجا میشینن، چای میخورن، کباب میخورن. اینجا خیلی مردم به کباب خوردن علاقه دارن. مثلا اصطلاحشون اینه که بریم کباب خوری و میان میشینن، حالا یه سیخ 2 سیخ کباب میخورن. کشاورزن، شرایط زندگیشون هم چون جای تفریح اینجا زیاد نیست، سعی میکنن اینجوری خودشون رو تخلیه کنن. غروبا میان یه قلیونی میکشن، مثلا تا از ساعت مثلا 5-6 میان تا 6-7 غروب، 7-8 غروب کباب میخورن، چای میخورن، قلیون میکشن. ما اومدیم تو این قهوه خونه زیبا، میخوام یه کبابی بخوریم. این چایی مزهش با همه چایی خیلی متفاوته. چای محلی گیلان. این چای اینجا واقعا خوشمزه است. با چای میخوریم، آقا باید دور کشیم. غذا اومد تو قهوه خونه، یه جوجه ترش. جغل بغوله. اینم بهش میگن جغول بغول اینجا. یکی از مهمترین مراحل برنج اینه که وقتی برنج رو از زمین همونطور که دیدید میبرن، یعنی درو میکنن، بعدش میان اینجا به صورت میگن جو. برنجی که با پوسته رو میگن جو. جوها رو میزنن تو این کیسه ها، تقریبا 80 کیلوگرم وزن این کیسه ها، 80 تا 100 کیلوگرم میارن میذارن جلوی کارخونه. و تو این روستا، با اینکه روستاه چون همه کشاورزن، بیش از 10 تا 12 تا شاید هم بیشتر کارخونه باشه، حالا دقیق آمارشون رو ندارم، و جلوی همه کارخونه ها انقدر شلوغه. ببینید کلا همه رو این جوها چیدن، ببینید اون ور خیابون این ور خیابون، چون حجم برنج اینجا واقعا بالاست. حالا بریم تو کارخونه هم ببینیم.
با این ترلیا برنج رو از توی زمین ها میارن اینجا، میزنن اون پشت کیسه ها رو و میارن جلوی کارخونه ها. جو وارد اینجا میشه و از اونجا یه مخزنیه که جو رو میریزن توی دستگاه و توی مراحلی پوستش کنده میشه و اونجا به شما برنج سفید داده میشه. این هم که مرحله آخرشه، اینجا به برنج تبدیل میشه و یعنی پوستش کنده میشه و میریزه تو این کیسه ها، میذارن روی این ترازو، اینجا بسته‌بندیش میکنن و تحویل مشتری میدن. این کارخونه ها اینجا واقعا مجهزه، با اینکه تو روستاست کارخونه خیلی حرفه‌ایه، برنج رو به بهترین شکل ممکن تمیز میکنه. ببینید میاد اینجا همه چی جدا میشه، پوست و اینا میره اون تو که گفتم میره اونجا تبدیل به برنج سفید میشه. دستگاه‌های فوق‌العاده پیشرفته‌ای دارن.